و خیر برای نصب تابلو. خب عزیزان، اینم از نمای تابلوی مکانیکی ما که خلاص شده آماده شد و این هم دفتر، یعنی که داخل سالن بخوای بیایی دروازه ریزگگ است، راحت میتونه بیایی. از لایک سابسکرایب یادتان نرود. ویدیوهای ما را حتما شیر کنید که تا دوستای دیگر بخوای بیای سمت ما مکانیکی ما آدرس ما پیدا میتونه. خب دوستان، اینم از لباس های ما که تازه رسیده.